آقای شاکر نژاد از سید مهدی من آسون بپرسد برای سق میگیرد تشویق کنیم مادر رو. قربونت برم مادر. قربون شما برم. همه آسون میپرسن، هر چی شما بگی. آسون بپرسن، سخت بپرسن، هر چی چش نوکرتم. آقا از سخت‌ترین امتحان، آقا آسون بپرس. از سخت‌ترین امتحان الهی مادر سربلند بیرون، اصلا ما پرسشی نداریم واقعا. بفرمایید آقا. آفرین به شما، آفرین به شما. سوره حمد 3 بار تکرار بکن. 3 بار تکرار. عرض کنم که الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. به بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا رحمن يا رحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. الله